درود دوستان، دازور علی هستم خدمتتون. امروز یه مبحث های بسیار مهمی هست که باید خدمتتون ارائه بدیم راجع به علم دازینگ و کلا آشنایی حرفه‌ای با سیستم دازینگ. دوستان عزیز، دوستان هم سوالات بسیار زیادی پرسیدن که سوالات ما تقریبا 10-15 تا شاید 15 تا ازشون گلچین کردیم که خدمتون جواب بدیم. عزیزان من، دازینگ باید با اعتماد به نفس، آرامش و قدرت درونی خودتون کنترلش کنید عزیزان من. و تنها چیزی هم که با دازینگ غریبه است عجله کردن و هول بودنه. یعنی با در نهایت آرامش شما بتونید با دازینگ کار کنید و دازور بسیار حرفه‌ای هم بشید. دوستان، دازینگ کلا برمیگرده به سالهای بسیار زیادی. حالا ما بخوایم مثال کنیم، میگن قرن 16 تو آلمان منابع نقره و معادن نقره با درجه خلوص بالا و حجم بالای بیشتر معادنی که ذخیره بیشتر داشت پیداش می‌کردن. یا مثلا تحقیقاتی که شده 1960 یه دانشمندی به اسم فیزیکدان فرانسویه به اسم ایو راشو فکر کنم، ایشون در دهه 1960 انجام داده. او مدعی بوده که خدمت عزیزان عرض کنم افراد میتونن با سیستم دازینگ به صورت حرفه‌ای و فوق، حالا این انرژی دازینگ از کجا نشأت میگیره دیگه ما شاید بخوایم فقط سوالا رو جواب بدیم. دازینگ واقعا قدرتمنده، یعنی 100% شک توش نیست. ایشون گفتن که افراد حرفه‌ای که با سیستم دازینگ کار میکنن میتونن انرژی های ساطع شده خاص از زیر زمین، حالا راجع به اشیا، معادن، آبهای زیرزمینی، منابع باستانی، گنج‌ها، چیزا رو به راحتی احساس و ردیابی و نقطه زنی کنن و در بیارن. حالا بحث دوباره میره، مثلا بخوایم یه خلاصه بگیم، تو خود امریکا تو دهه مثلا شاید دهه فکر کنم 50-60 باشه، تو منطقه آریزونا و نیومکسیکو چون هوای بسیار گرم و خشکی است، اونجا اقدام کردن چندین بار برای پیدا کردن رگه های آب که نشد. بعد یک دازور حرفه‌ای تو عمق 40 متری، همون مناطقی که از دید مهندسین خارج بود، تو عمق 40 متری رگه بسیار، یعنی بگم چند اینچ آب، رگه بسیار بزرگی آب اونجا کشف کرد که اصلا ثبت شده. بعد دوستان حتی تو انگلستان هم، حالا اشاره نشده به کاربردها، ولی در پیدا کردن میادین مین و کابل‌های زیرزمینی هم خیلی فعال بودن که حالا جایی هم اشاره نکردن بماند. میریم خدمتون. بعد بحث بسیار مهم انشتین فرمودن که دازینگ و حالا اون دازور که دیگه فوق حرفه‌ای میشه، سیستم دازینگ مثل علم نجوم در زمان گالیله است دوستان، که هنوز الان فهمیدن سیاه‌چالا چطوری شکل میگیرن، کهکشان مارپیچی کجاست، کهکشان آندرومدا کجاست و بماند. خیلی از سوالات نجوم انشتین بزرگ اینطوری گفتن که عین دنیای نجوم در زمان گالیله است، که گالیله هم اعدام کردن و الان به نتیجه رسیدن که گالیله هرچی گفته اوکی بوده و درست. دوستان میریم سراغ سوالات دوستان. دوستی سوال فرمودن که خدمت شما عرض کنم جنس دستامیله ها چیه؟ عزیز دلم، جنس اصلا کلا جنس دازینگ چه آنتن و چه پایه ها باید برنج باشه ولا غیر. حالا شاید کسی دیگه هم رو سیستم دیگه کار کنه بخواد یه میکسی بده بیرون یا یه چیزی بده بیرون، اصلا درست نیست. فعلا از زمان باستان با چوب‌های دازینگ کار می‌کردن، الان برنج. حالا به چه دلیل دیگه، دلیلش خود این سیستم دازینگ مچه دیگه با برنج خالص و برنج با کیفیت بالا. خدمت شما بله. های اکبر جمشیدی سالا پرسن، بله از حتما باید برنج باشه، 100%، هم دست هم میله ها باید برنج باشه عزیز دلم.
خدمت شما عرض کنم اینو حتما دقت کنید، چیزی نباید به برنج هم حتی بچسبونید، هیچی، چه جیوه چه نمیدونم، هیچی نباید تو این به کار برای چیزی بهش بچسب. دوستی فرمودن آقای مجاهد احمدی اندازه دست و طول میلاد چقدر؟ اندازه دست، یالا اندازه شو فرمودن، باید وقتی تو مشت دست میگیری یه چند سانتی بالاخره پایین باشه، یه سان، 2 سان، 3 سان بالا هم یه ذره بالا باشه ولی کنترل 60 روش باشه. و طول میله 65 سان دوستان، 65 سان طول میله، 5 سانت هم عمقه. اینا حالا بحث حرفه‌ای و تخصصیش هست که بعد دوباره خدمتتون عرض میکنم. آقای عباس 1300 پرسیدن آیا میشه دست مسی و آهنی باشه آنتن برنجی؟ تحت هیچ شرایطی. اینا باید مچ باشن و با هم جور در بیان. نمیشه که مثلا آنتن برنجی باشه پایه خدمت شما عرض کنم آهنی. اینا چون جای خوراک میگیره، اگه شما قراره جنس آنتنتون یه چی باشه، جنس پایتون یه چی باشه، که اصلا مثلا دسته مسی یا آهنی و آنتن برنجی به هیچ عنوان، چون نمیشه خوراک دستگاه. یعنی دستگاه خودش داره رو اون چیزایی که شما گفتین قفل میکنه. عزیزان دلم، خدمت عزیزانم عرض کنم از چیزهای مختلف مثلا میان میپرسن دسته آلیاژ چی باشه، نمیدونم پایه، اینا رو نه، فقط برنج و لاغیر. به هیچ عنوان از برنجی، پایه های برنجی و دسته های برنجی چیزی دیگه نباید اضافه کنید. شما برید پایه مسی بذاری یا آنتن مسی بذاری جا پایه برنجی، نه، همه باید برنج کامل باشه. آقای احمد شیخ هم پرسیدن آیا دازینگ ذرات رو حذف میکنه؟ بله عزیزم، قدرت برخورد دازینگ به اشیاء باستانی خودتون باید اینو درک کنید و ببینید با چشم خودتون، چون سیستم دازینگ برعکس کل سیستم های بازار، دوباره عرض میکنم یه سیستمی هست که بر اساس دیداری است، شما با چشمتون میبینید آنتن داره چیکار میکنه، برعکس سیستم ها که شما یه پالس صدا میشنید و تشخیص میدید با صدا چی هست یا چی نیست. عزیزان اینا رو دقت کنید. عزیزان دلم، اصلا خدمت دازینگ به راحتی ذرات حذف میکنه، چون قدرت برخوردش به چیزا زیاده، به نوع اون خدمت شما عرض کنم محیط باستانی و اشیایی که در عمقن. قدرت سرعتی که دازینگ برخورد میکنه با قدرت و سرعتی که به ذرات جزئی میخوره، این بی نهایت فرق میکنه. یعنی وقتی میاد روی چیز باستانی که در عمق دفنه یا در سطح، حالا هرچی، سرعت برخورد آنتنا خیلی زیاده، این برخورد تحت شرایطی رو ذرات دیده نمیشه. نه خود آنتنی کاره، نه شما با چشماتون میبینید. دوست دیگه پرسیده آیا با دازینگ میشه عمق زنی کرد؟ بله دوستان، چرا که نشه؟ چرا که نشه؟ خیلی هم عالی میشه عمق زنی کرد. حالا چطور میشه عمق زنی کرد؟ یک، شما یه عمق زنی هست که بر اساس ابعاد ریاضی به دست میاد که من اونو حدوداً نسبت به عمق گیری که با دازینگ میزنی قبول ندارم. خدمت آره اسم کاربرارم یکی یکی داریم عرض میکنیم خدمتتون. عزیزان دلم، مثلا شما میایین طول آنتن قفل کرده، مثلا 2 متر قفل از آنتن اول، بعد رو سینه تا پایان که رد میشه، شما فرض کن 2 متر و نیم قفل کردی. حالا یه عده میان این طولی که 2 متر شما چیز کردین زدین با عرضش اوکی میکنم، میگن عرضم مثلا شما 2 متر زدین، 2 به علاوه 2.5 میشه 4.5 تقسیم بر 2 میشه عمق. خب من با این یکم مشکل دارم، ولی در حد خودش بد نیست. اما عمق دقیق شما وقتی آنتن ابعاد پیدا کردین، نقطه رو زدین، دست چپ روی خود مرکز هدف، دست راست بالا، به ازای هر دور خلاف عقربه ساعت در صخره ها عزیزان 1 متر و در مناطق دشت و تپه و مناطقی که خاکی به ازای هر دور 1.5 متر، صخره به ازای هر دور 1 متر، مناطق چیز تخت و دشت
اینا هم 1.5 متر، یعنی در خاک 1.5، در صخره 1 متر. اینو داشته باشه به ازای هر دو خلاف عقربه ساعت، طوری که دست چپ روی مرکز زد، دست راست بالای سر. دوباره دوستی آقای دیاکو ترکاشوان فرمودن تفاوت آنتن‌های بلند و کوتاه چیه؟ دوست من این آنتن ارت کابل با آنتن‌های پای خودتون اشتباه نگیرید عزیزان من. این آنتنا برای عمق کم میان از آنتن کابل کوتاه، از آنتنای کوتاه ارت جهت مهار 4 طرف کابل استفاده می‌کنن برای عمق کم، عمق 1 متر به بالا، 1.5 بالا. عمق بیشتر از آنتن‌های بزرگ استفاده می‌کنن برای ارت و 4 گوش آنتن. این هم در جریان باشه، این آنتنا مال کابل کوتاه و بلند. خدمت ارزم و او آنتن‌های کوتاهی که رو دسته‌های تو خالی کاربرد دارن، ما فقط با همین یه سیستم داریم کار میکنیم. ما تمام جواب‌ها و تمام موفقیت‌هامون رو دسته‌های تو خالی و آنتن‌های 65 سانتی بوده که هم جواب خودش پس داده، هم موفقیت 100% حاصل شده. عزیزان من اینم در نظر بگیرید. یه دوست دیگه هم سوال کردن، آقای محمد هادی نیکپور، آیا میشه در یک دست خوراک طلا و در دست دیگر خوراک نقره قرار داد؟ نه، به هیچ عنوان. شما یه نفر، یه بدن، یه خوراک، یه دستگاه. نمیشه که یه بدن، یه خوراک، یه بدن، یه دستگاه، 2 خوراک. این اصلا جور در نمیاد. شما باید با دست خودتون خدمت هستن هم یه خوراک یعنی طلا را جدا استفاده کنید، نقره را جدا. حتی اگر تونستن حین چیزگذاری خوراک، جابجایی خوراک، دستگاه رو با دستمال بسیار تمیز کنید. اینم مد نظر داشته باشین عزیزان من. پس به هیچ عنوان خوراک با هم نذارید، جدا جدا، طلا جدا، نقره جدا، مفرق جدا، حفظ جدا. اینا بحثایی که جدا جدا باید انجام بدید. دوست عزیزی هم پرسیده آیا دازین در زیر دکل‌های فشار قوی برق جواب میده؟ حالا افشار فامیلشون است. اصلا دازین با سیستم های دیگه دوست من فرق داره. اصلا دازین کاری به مناطق حالا دکل فشار قوی باشه نباشه. شما فقط در مواقع رعد و برق نمیتونی استفاده کنی، چون هرگاه احتمال برق گرفتگی رعد و برق، زمان بارندگی های شدید، گرمای بسیار شدید و رعد و بیچون با دازین نباید استفاده کار کنی. بقیه اوکی. حالا چه برق دکل فشار قوی 1 میلیارد ولتی رد بشه یا 10 ولتی فرقی نداره برای دازین کار خودشو داره درست انجام میده عزیز من. آقای برای یکم ایران ایر سوال فرمودن آیا با دازی میشه سنگ های قیمتی مثل الماس و یاقوت از مورد رو پیدا کرد؟ خب این قربانت گردم، این چیز میخواد، این خوراک میخواد. شما خوراک باید بهش میدی تا اون چه مورد نظرتون رو پیدا کنه. پس سنگ ها مقولشون جداست اصلا. شما چه خوراکی مثلا باید بدید تا طلا رو پیدا کنید؟ طلا میدی. چی باید بدید تا نقره؟ خب شما الماس باید حتما یه قطعه الماس موجود باشه تا شما با عنوان خوراک بتونید استفاده کنید. اینا در نظر بگیرید. سنگ های قیمتی بحثشون جداست. اینا در نظر بگیر عزیز دل من. بعد دوست دیگه هم سوال فرمودن، آقای مجید ثروتی، چرا باید طلا یا نقره خوراک خالص باشه؟ عزیز دلم ببین آلیاژ میشه. حالا سعی کنید اگه طلا یا نقره استفاده میکنید، اگه 24 عیار یا طلا بود یا 99.99% نقره بود، این بحث جداست. ولی اگر خوراک جدید خواستیم بدین، حجمش رو ببرین بالا، یعنی یه گرم استفاده نکنید. این خوراک باستانی هستش، شما میتونید جا این یه خوراک بزرگ جدید بذارید، هیچ اشکالی نداره. حالا اینکه ما میگیم مثلا خدمت شما عرض کنم خوراک خالص باشه، به خاطر اینکه دیگه درصد خلوص بالاست و چیزی هم درش به کار نرفته. ولی شما میتونید از طلای جدید و نقره جدید هم استفاده کنید، فقط یک کمی بزرگتر از حد باشه، مثلا نیم گرم نباشه. این حالا بحثایی که ما آموزش میدیم حرفه‌ای داریم آموزش میدیم، بس آموزش شما از خوراک بزرگ استفاده کنید دوستان من. حجم دوستان محمد سالی پرسیدن حجم خوراک مهمه. خب شما هرچی خوراکتون
رو انگشتاتون بیشتر سوار شه که نسبت به پایه و آنتن نزدیک باشه، بهتره شما یه انگشتر بزرگ دستتون کنید یا یه زنجیری به دستتون بتابونید که نزدیک باشه. این خیلی هم بهتره. حجم خوراک نه اینکه خیلی هم سنگین باشه دیگه. سقفش آقا 10 گرم بیشتر هم نمیخواد، 10 گرم 15 گرم یه سقفش دیگه. نمیخواد که بریم مثلا سنگین بذاری، 10 15 گرم عالیه. دوستی دیگه پرسیدن آقای علی حسینی آیا میشه به دازین جیو تزریق کرد؟ اولا جیو دوست من شاید تو سیستمای دیگه هم به کار بره، ولی رو این سیستم به هیچ عنوان، چون هر چی به این دازینگ برخورد کنه جای خوراک میگیره. حالا چه بهش تزریق بشه، چه توی مکان سربسته توش وجود داشته باشه، هر جا باشه عزیزان دلم این میشه جای خوراک. پس شما باید دقت کنید اشتباهی چیزی ندین به دستگاه که باعث بشه خوراکتون رو از رده بیرون کنه و جای خوراک شما رو بگیره. شما طلا میدید باید طلا پیدا کنید، نقره میدید باید نقره پیدا کنید. ولی حالا طلا دادی 7 جوش پیدا کرد یا نقره دادی 7 جوش پیدا کرد، اون بحثش جداست، چون در 7 جوش 13% هم طلا هست هم نقره، احتمال گرفتنش بین این دو خوراک هست، این درصدش پایینه. پس دوستان من هیچ چیزی رو این دستگاه نه اتصال بدین به جز خوراکایی که خدمت عرض کنم، نه جیوه، نه میدونم مثلا تراز بیای آقا به چسبونی دور آنتن، اینا که اصلا خودشون جای خوراک مستقیم میگیره و هم وقت شما را میگیره هم تو ذوقتون میذاره. شما باید گام به گام پیشرفت کنید عزیزان من، نه اینکه اشتباه کنید و خدا نکرده مثلا دل سرد بشین. نه، شما با اشتباهات خودتون هم میتونید درس بگیرید، هم میتونید مثلا به یه نقطه بنبست برسید. پس بهتره این چی نکات ریزی که من میگم دقت کنید و مطمئن باشید که 100% هم موفق میشید. پس به هیچ عنوان نه به آنتن نه به پای هیچ گونه خوراک و هیچ گونه چیزی تزریق نمیکنید عزیزان من. دوستی دیگه سوال فرمودن آقای مصطفی حسین زاده، آقای فریدون شاه، متریال دازینگ از کجا میشه تهیه کرد؟ دوستان متریال دازینگ شما میتونید از فروشگاه‌های معتبر و چیزایی با که برنج با کیفیت قدیم. شما اگه همین الان ما بخوایم آهن یا میلگردمون هم تست کنیم مشکل داره دیگه. وای به حال برنج با کیفیت سعی کنید برنج 10-20 سال قدیم باشه، خیلی بهتر هستش، خلوصش بهتره و ناخالصی کمتری داره و قدرتش هم بیشتره. یک آلیاژ هستش، هم دسته هم پایه یک آلیاژ دیگه. نمیشه اینا تو ذهنیت خودمون بیان جابجا کنیم یا یه چیزی بذاریم جاش، نه، فقط پایه برنج، آنتن 65 سانتی هم برنج برای پایه های تو خالی که فوق العاده قدرتمند عمل میکنن و 100% هم آزمایششون رو پس دادن. اگر آنتن بدون دسته ازدازی میشه، آقای پیمانم پرسیدن اگر آنتن بدون دسته ازدازی میشه ساده چطوریه؟ الان بعضی میان جای دسته خود میله را فرو میکنن تو دستشون که این اون ناترازی ایجاد میکنه. پایه دازین باعث ثبات و دقت و حالت تراز دستگاه میشه. اینو باید دقت کنیم عزیزان من. نمیشه خیلی راحت اینا چیز کنی، بیایی مثلا خدمتتون عرض کنم پایه بذاری تو دسته، این دیگه باید فوق حرفه‌ای باشه عزیزان من. اینا دقت کنین گلم، نمیشه دوستان. پس پایه ها رو برای این میذارن که شما هم قدرتتون بالا باشه، هم تراز دستتون، هم رو محیط مسلط باشی و تمرکز کنید. شما اگه یه دستتون بالا پایین باشه یا لیز بخوره اون آنتن زنی یا نقطه زنی از کار میفته و دچار خطای محاسباتی میشید. دوست دیگه هم پرسیده آقای اردشیر قلیزاده، تاثیر گروخونی روی دازین چطوره؟ دوست من شما فقط و فقط گرمای بدنت نیازه و یونهای بدن کاربری که داره با دازین کار میکنه. اصلا گروخونی ها اینا رو تو ذهنتون حذف کنید. اطلاعات غلط دادن یا هرچی دادن، چون من یکی از دلایلی که اومدم سفت وایسادم به خدا شاده 1 سال با خودم درگیر بودم، نخواستم ویدیو بذارم. بعد دیدم نه دازینگ رو بعد معرفی کردن، گفتم حتما باید اتمام حجت کنم و دازینگ رو به اون حد که غیر قابل تصوره برسونم برای دوستان گلم. امیدوارم که با دقت و درایت
هم ویدیوها را یک به یک ببینید، دقت کنید، گام به گام پیش برید. دازینگ نمیشه دوستان من مثلا سریع بری جلو یا بخوای با عجله مثلا حرفه‌ای بشی، نه، قدم به قدم، گام به گام، بعدم به اون نتیجه مطلوبت میرسید. وقتی که اولین چیز رو با دست خودت لمس کردی از اعماق باستان، بعد متوجه میشی که عرایض بنده چی بودن و در چه موردی مثلا این همه اصرار میکنن که دوستان از شما باید دقت کنید و حواستون جمع باشه به دازینگ. دلیلش چیه؟ چون دازینگ یک قدرت ماورایی داره، اصلا قابل تصور نیست. چون دوستان حالا هر دستگاه شما داشته باشین میگه عمق 4 متر، عمق 5 متر، عمق 2 متر، عمق زده رو کاتالوگشون. اصلا دازینگ نه براش عمقی مهم هست، نه براش طول و عرضی مهم هست، همه رو درو میکنه. یعنی شما 10 تا دستگاه از 2 میلیارد 3 میلیارد بیا بذار بغل، شما وقت میبره تا بچینی، پهن کنی، جمع کنی، نقطه زنی کنی، ردیابی کنی. حالا اجل دازین شما در زیر 1 دقیقه تا اونا بخوام به خودشون بیاد، شما کار خودتون رو کردین و رفتین، نیاز یعنی نیست. هیچ، شما تازه باید دستگاه باید طی مسیر کنی تا به هدفتون برسید. اینجا دیگه نه، شما با توجه به ابعاد آنتونی که میاد بهم، شما تو ذهنتون میتونید تشخیص بدید چند متری هدف قرار دارین. یعنی هنوز به هدف نرسه، شما چشمتون بهتون گفته چند متری هدف هستین. نکته خیلی کلیدی هم دوستان اینه که عزیزان من، برای دازینگ شب و روز فرق نداره، نور خورشید یا تاریکی مطلق. کسی که دازور حرفه‌ای باشه در هر دو شرایط کارش انجام میده. دوستان یه سوالی هم من از دوستان دارم تو پارت بعدم، امیدوارم خیلی بهش دقت کنید. سوال کلیدی هستش، میکنم اینم نظر دوستان چیه. ببین دوستان، اگر در یک محیط باستانی، چون یه شعاع 10 متر امواج میده بیرون که شما اکثر افرادی که تو حفاری دچار خطای محاسباتی میشن تو همین 10 متر اطراف نقطه است. دلیلی که شما میتونید با دقت بالا جنس ردیابی و نقطه زنی دقیق کنید با این دازینگ که من بهتون ارائه دادم، هم با آنتنا هم با کابل، شما چطور میتونید به نقطه اصلی دست پیدا کنید؟ این یه سوالی که من از شما داشتم، امیدوارم بتونید جواب بدید، چون من تو پارت بعدی جوابش حتما خدمتتون عرض میکنم. عزیزان حتما ما رو در اینستاگرام دنبال کنید، حتما خلاصه انتظار ازتون داریم. هم ممنونیم از سابسکرایباتون، حمایت های شدیدتون و پیاما و کامنت های زیباتون. ما خالصانه و دوستانه داریم اطلاع در اختیار دوستانی میذاریم که واقعا علاقه‌مند به دازینگن. خیلی هم خوشحالم که این همه دوستای حرفه‌ای تو پیج هست و حرفه‌ای دنبال میکنن. عزیزان مواظب خودتون باشید، مانا و پیروز باشید. تا پارت بعدی در خدمتتون هستیم.